سلام دوستان، من امروز اومدم شمال استان خوزستان، شهرستان دهدز. الان اینجا پشت سر من پلیسرای دهدزه. میخوایم از این جاده بریم منطقه بلوط بلند به سمت روستای حاجی کمال، کنار سد کارون 4 دشت هلن، بریم همه این جاهای زیبا رو ببینیم. خب ما الان تقریبا اوایل جاده بلوط بلندیم. پشت سر من بذارین دوربینو بچرخونم. اینجا جاده بلوط بلند و روستای حاجی کمال، اونم تلمبه خونه شماره 5 اصفهانه. طبیعت اوایل اردیبهشت شمال خوزستان واقعا دیدنی و رویاییه. تو دوردست کوه‌ها رو ببینید پوشیده از برفه. از این دو راهی سمت چپ میره به سمت روستای حاجی کمال و مستقیم میره به سمت سد و دشت هلن. حالا ما مستقیم رو میریم. خب رسیدیم به یه جای خیلی زیبا، طبیعت سرسبز، نمایی از سد کارون در شاخه سد کارون 4. واقعا بی‌نظیره، هوا عالی، کوههای تا چش کار میکنه اینجا، همش درخت و جنگل و گل و واقعا عالیه. واقعا من ذوق زده شدم این طبیعت رو میبینم. خب بعد از طی مسافت جاده منطقه بلوط بلند و دشت هلن رسیدیم به اینجا. اون روبرو پل زیرقوسی ارتباطی سد کارون 4 رو ببینید. تو ویدیو سد کارون 4 روی این پل رفتم. تو این ویدیو رو لینکش براتون زیر این ویدیو میذارم. تو اون ویدیو من رفتم اونور، اون جاده‌ای که اونوره، رفتم رو اون پل. پارسال تابستون بود. این دایره هایی هم که میبینید اینا قفس ماهیه برای صید ماهی. اون روبرو هم جایی که قایقا سوار میشن، از اون طرف سد میان این ور دریاچه گردشگرها رو پیاده میکنن. فقط دلم میخواست بدونم این گردشگرهایی که میان دشت هلن کجا پیاده میشن، این قایقا کجا پیادهشون میکنن، کجای این دشت، کجای این کنار این دریاچه پیاده میشن. هوا خیلی عالیه. این کوه رو میبینید مثل یه جزیره افتاده وسط دریاچه سد. بریم بقیه جای دیدنی این طبیعت زیبا رو با هم ببینیم. یه چند تا خونه روستایی هم تو این جاده هست. گفتم خوبه منظره هم برای شما فیلم بگیرم.
ماشینم متاسفانه کثیفه. من باز اینجا تو این جاده توقف کردم تا از این مناظر زیبا و رویایی فیلم بگیرم. واقعا زیباست. اون سمت کوههای پوشیده از برف، اونجا دریاچه سد، اینجا جنگل، اونجا کوههای پوشیده از درخت، صدای پرنده ها، صدای زنگوله گوسفندا تو دوردست. منطقه بلوط بلند رو دیدیم. الان تو شهر دهدزم، میخوایم بریم دهکده زراس. میخوام برم دهکده زراس شب بمونم. تا حالا تو زراس شب نموندم. از بولوار سادات حسینی میخوایم بریم به سمت زراس. الان اوایل جاده سادات حسینی هستیم. این جاده هم خیلی زیباه. جاده‌ای که از بین مزارع و جنگلا میره به سمت سد کارون 3. خب این جاده سادات حسینی رو که از دهدز میاید میرسید به یه دوراهی سمت راستی رو میاید. از اینجا میره به سمت دهکده توریستی زراس. علامت رو که دیدید جاده رو ادامه بدید و برید به سمت دهکده زراس و سد کارون 3. این جاده میره به سمت منطقه دهکده گردشگری زراس و سد کارون 3 هم از همینجا مشخصه. اونم پل کابلی 3 بلوطک که اگه از این پل برید اونور یه سری روستاها اون طرف هست، مثل روستای سادات حسینی. خب از این جاده اومدیم. این دریاچه سد کارون 3. این جاده مستقیم میره به سمت پل کابلی 3 بلوطک و این خیابون سردار اسد بختیاری هم میره به سمت منطقه گردشگری زراس، همون ویلا نارنجیا. اونجا منطقه گردشگری زراسه. اینم سد کارون 3 و اونجا ویلاهای اقامتی دهکده گردشگری زراس. پل کابلی 3 بلوط. اینجا دهکده گردشگری زراس، ویلاهای اقامتی و اینم سد کارون 3.
اینجا هم بیله های اقامتی دهکده زراسه. اینم سد کارون 3. این ویله ها شبیه 1 میلیون، امروز هم 7 اردیبهشت. ویلاهای دهکده گردشگری زراس. ویلاها یه چند تا ویلا اونجاه. اینم پل کابلی 3 بلوتک. اینم دریاچه سد کارون 3. یه سری روستاها هم اون طرف دریاچه است، روستا و ویلا و جای اقامتی. روستای سادات حسینی هم اون طرف دریاچه است، باید با ماشین برید از پل 3 بلوتک برید اون طرف دریاچه پیش روستای سادات حسینی که اونم یه منطقه گردشگریه. اون پل کابلی 3 بلوطه. از اون پل که برید اون طرف یه سری روستاها هست اون طرف دریاچه سد کارون 3، از جمله روستای گردشگری سادات حسینی که معروفه تو تورای گردشگری میگن منطقه زراس. روستای سادات حسینی اون طرف دریاچه سد کارون 3.